سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با عفونت دستگاه ادراری، سوزش ادرار و همینطور چه عواملی باعث انتشار باکتری، میکروب در دستگاه گوارش میشه ویدیویی رو برای شما تهیه کردیم که میتونید با استفاده از راهکارهای طبیعی و گیاهان پرخاصیت و درمانهای خانگی از عفونت ادراری جلوگیری کنید. همینطور با انجام این کارها میتونید که مثانه، کلیه و سیستم گوارش خودتون رو در مقابل باکتری های خارجی محافظت کنید. تقریبا از هر 2 زن 1 نفر و از هر 20 مرد 1 نفر دچار عفونت‌های دستگاه ادراری میشه. شاید اکثر ما با علائم عفونت‌های دستگاه ادراری آشنا باشیم، اما این علائم میتونه احساس سوزش هنگام دفع ادرار، تکرار ادرار کدر و خونی و یا بسیار بدبو و ناراحت کننده باشه. همینطور با خودش ممکنه تب شدید، کمردرد و در موارد شدید استفراغ رو به همراه بیاره که استفراغ نشانه عفونت‌های جدی‌تره و نشون میده که باکتری به سمت کلیه ها در حرکت هستند. پس بسیار مهمه که با دیدن این علائم، مخصوصاً علائم استفراغ، سریعاً به پزشک متخصص خود مراجعه کنید و جلوی آسیب دیدن کلیه‌های خودتون رو بگیرید. اما عفونت ادراری میتونه از عفونت مثانه منشأ گرفته باشه و یا عفونت از کلیه باشه. عفونت از مثانه یکی از شایع‌ترین عفونت ادراری است. باکتری ها به طور معمول در مجاری دستگاه گوارش زندگی نمی کنند، چون این ناحیه محافظت شده و ناحیه تمیز و استریل می باشد. اما در مواردی میتونه وارد مجاری ادرار شده، تکثیر شده و باعث عفونت بشن. این موارد میتونه مربوط به مقاربت‌های جنسی باشه و یا برگشت ادرار به رحم که در زنان بسیار شایع می باشد. همینطور در مجرای ادرار نسبتاً کوتاه ورود میکروب ها به مثانه بسیار راحت تر می باشد. تغییرات در سیستم ایمنی بدن ممکن شخص رو در برابر عفونت ها و همچنین تغییرات در سطح هورمونی آسیب پذیر کنند. بیشتر عفونت ها درست قبل از قاعدگی شروع میشه و در دوران بارداری شایع تر هستند. با افزایش سن بافت‌های مجرای ادراری و مثانه نازکتر و خشکتر می شوند و همچنین پس از یائسگی یا هیسترکوتومی منجر به احتمال بیشتر عفونت می شوند. اما در این مواقع چه باید بکنیم؟ تشخیص خیلی ساده است. آزمایش ادرار، تشخیص پزشک عمومی میتونه علت عفونت رو مشخص کنه و درمان آن معمولاً دوره‌ای از آنتیبیوتیک هاست. با این حال عفونت‌های مکرر شایع هستند و مطالعات ثابت کرده که زنان 20 تا 30% بیشتر در معرض عود عفونت‌های اولیه هستند. بر اساس گزارش اداره بهداشت استرالیا، زنان نیز بیشتر در معرض ابتلا به عفونت‌های مجاری ادرار هستند. اگر از ژل اسپرم کش یا دیافراگم برای جلوگیری از بارداری استفاده می‌کنند، همینطور شریک جنسی جدیدی رو در زندگی خود پیدا کردن، طور علت دیگه میتونه از یبوست باشه و همچنین سابقه خانوادگی عفونت‌های مکرر و مجاری ادراری داشته باشند. البته استفاده بیش از حد از آنتیبیوتیک ها میتونه باعث اختلال در سلامت فلور روده و مستعد شدن بیشتر به عفونت‌های بیشتر بشه. فلور روده 2/3 سیستم ایمنی بدن ما رو تشکیل میده و اینجاست که داروهای گیاهی میتونن مفید واقع بشوند و به سلامت روده ما کمک بکنند. اولین گیاه زرشک است. در یک مطالعه‌ای که بر روی 57 نفر زن انجام شده مبتلا به عفونت‌های مجاری ادراری بودند، زرشک یا بیربری بیشترین تأثیر رو از بین بردن باکتری‌های دستگاه گوارش ادرار داشتند. بیربری دارای مواد قوی، قابض و شفادهنده است که میتونه غشاهای مخاطی دستگاه ادراری رو ضد عفونی بکنه و همچنین ادرارآور است. گیاه بعدی برگ قاصدک است.
ریشه این گیاه بر سلامت دستگاه گوارش و کبد تأثیر بسزایی داره. وجود دیورتیک قوی در ریشه این گیاه برای شستشوی مثانه و تسکین علائم باکتریایی در دستگاه گوارش مورد استفاده قرار میگیره. همینطور ریشه های ذرت دارای خواص تسکین دهنده مخاطی یا نرم کننده است. ریشه های ذرت یا بلال غشاهای مخاطی تحریک شده رو تسکین میدن. همچنین دارای اثر ادرارآور هستند و سرشار از سیلیس و سایر مواد معدنی است که به تقویت بافت‌های دستگاه گوارش کمک شایانی میکنه. گیاه بعدی ریشه گلختمی است. ریشه گیاه گلختمی دارای اثر نرم کننده بر مخاطهای تحریک کننده مجاری ادراری و مثانه می باشد. گیاه بعدی قرقات است. از نظر علمی قرقات توسط گیاهان دارویی استفاده میشه و همینطور مطالعه گسترده‌ای روی عصاره قرقات انجام شده. این گیاه میتونه از چسبیدن باکتری‌های مضر به دیوار مجاری ادراری جلوگیری بکنه و به طور مؤثر سلامت دستگاه ادرار کمک بشه. در واقع این گیاه کمک میکنه که مجاری ادرار تمیز نگه داشته بشه و تعداد سیستس‌های مکرر در دستگاه گوارش کاهش پیدا کند. گیاه بعدی گلدن سیل هست. یک مواد شفابخش قوی ضد باکتری و غشای مخاطی رو که برای التهاب دیوار مجاری ادراری نشان داده ضد عفونی میکنه و درمان میبخشه. اما بهترین روش برای مصرف این گیاهان چیه؟ همه این گیاهان به استثنای گلدن سیل و کرنبری ممکنه به شکل چای گیاهی مصرف بشه. البته بهتر است که گیاهان ارگانیک رو برای استفاده دارویی و مؤثر بیشتر استفاده کنید. شما همچنین میتونید این گیاهان رو به طور تنتور گیاهی که حاوی ترکیبات غلیظ گیاهی است و در اکثر مزایای درمانی رو ارائه میدن مصرف کنید. و توجه داشته باشید که قبل از مصرف هر گونه از مواد گیاهی با یک پزشک متخصص مشورت کنید تا مکمل‌ها با داروهای شما تداخل پیدا نکند. البته استفاده از این گیاهان دارویی بسته به ساختار، سن، آلرژی، حساسیت، وزن، دمای بدن و وضعیت سلامتی شخص بستگی دارد. البته توجه داشته باشید که استفاده از این گیاهان مسلماً جایگزین آنتیبیوتیک‌ها نخواهند شد، اما ممکنه همزمان برای تقویت غشای مخاطی مجاری ادراری استفاده بشه و از ورود باکتری به دستگاه گوارش جلوگیری کنه. همینطور در اینجا برخی از رایج‌ترین کارهایی رو که میتونید در خانه انجام بدید و براتون شرح میدیم. پوشیدن لباس زیر نخی بسیار مهمه، زیرا الیاف طبیعی مخصوصاً کتان باعث خشک ماندن مجرای ادرار میشود و از ورود باکتری ها جلوگیری میکنه. پوشیدن لباس‌های بسیار تنگ میتونه جریان هوا رو به مجرای ادرار مسدود بکنه. بدون جریان هوا باکتری ها میتونن وارد محیط شده و محیط باکتریایی رو ایجاد بکنن که امکان ایجاد عفونت ادراری رو بیشتر میکنه. پس پوشیدن لباس های ساخته شده از الیاف مصنوعی مانند نایلون میتونه رطوبت رو نگه داشته و میتونه باعث رشد باکتری در دستگاه گوارشی بشه. توجه داشته باشید که وجود هر گونه باکتری در مجرای ادراری به معنای وجود عفونت نیست. بدن ما دارای باکتری های خوب هم هستند و برای حفظ تعادل سالم و سلامت دستگاه گوارش بسیار مهم هستند. زمانی که ناحیه گوارشی خودمان را شستشو می دهیم، علاوه بر باکتری های بد، pH بدن ما هم تغییر میکنه و باکتری های خوب هم از بین میره. اگه قصد شستن واژن خود را دارید، توجه کنید که از pH مناسب شامپوهای مخصوص استفاده کنید که دارای فرمول خاصی هستند و pH بدن رو ثابت نگه می‌دارند. سعی کنید سیر بیشتری بخورید. مصرف سیر یک راه عالی برای تقویت سیستم ایمنی بدنه و سیر به خاطر خواص ضد باکتریایی و ضد قارچیش مشهوره. مواد آلسین در سیر یکی از ترکیبات مهمه و دارای تأثیرات مهمی بر روده می باشه که خواص ضد میکروبی بسیار بالایی داره. سعی کنید شکر کمتری بخورید.
رژیم غذایی میتونه در پیشگیری از عفونت ادراری بسیار مهم باشه، زیرا در اثر عفونت باکتریایی ایجاد میشه. باکتری ها علاقه شدیدی به شکر دارند، بنابراین هرچه بیشتر شکر بخورید بدن بیشتر محیطی رو ایجاد میکنه که عفونت رو در خودش رشد میده. از استفاده از مکمل های پروبیوتیک غافل نمانید. پروبیوتیک های مکمل باکتری های خوبی هستند که به حمایت از روده و سیستم ایمنی سالم کمک میکنند. اونها میتونن از رشد باکتری های مضر جلوگیری کرده و به درمان و جلوگیری از عفونت های مکرر مجاری ادراری کمک کنند. لاکتوباسیلوس پروبایوتیک به ویژه تأثیر بسزایی در پیشگیری از عفونت ادراری مخصوصا در زنان دارد. انواع مختلفی از پروبیوتیک ها برای خرید در فروشگاه‌های مواد غذایی یا داروخانه ها وجود دارند. اگر علاقمند استفاده از روغن‌های طبیعی و اسانس گیاهی تأثیر بسزایی برای جلوگیری از مبتلا شدن دستگاه ادراری به باکتری ها دارند. اسانس پونه کوهی به خاطر خواص ضد باکتریایی قویش معروفه. مطالعات ثابت کرده است که روغن پونه کوهی میتونه در از بین بردن ایکولی که یک باکتری شایع در روده جانوران خونگرم و انسان میباشد تأثیر بسزایی دارد. این باکتری به نام اشریشیا کولی که باعث مسمومیت غذایی و اسهال در روده میشوند نقش مهمی در آلوده شدن دستگاه گوارش به عفونت دارند. استفاده از روغن کوهی میتونه ورود این باکتری به بدن رو مسدود بکنه. همینطور استفاده از روغن علف لیمو و روغن میخک نیز به دلیل خواص ضد میکروبی خودشون یک داروی خانگی برای عفونت‌های ادراری محسوب میشند. هر دوی این روغن‌ها در آزمایش‌های مشابه در برابر باکتری‌ها استفاده شده و ثابت شده است که جلوی باکتری‌های بدن و مضر ایستادگی می‌کنند. مسلماً استفاده از این راهکارهای خانگی و طبیعی و استفاده از این گیاهان و روغن‌های گیاهی طبیعی کمک شایانی در درمان طبیعی و جلوگیری از عفونت‌های ادراری و دستگاه گوارش می‌کنه. تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. عضو کانال ما بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید.